درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمتتون هستم با دومین برنامه از گزارش آپوزیتی. امروز 16 مرداد، سه‌شنبه 16 مرداد مقارن با 6 آگوست 2024. در این برنامه مطالبی رو در مورد اخباری که در روز گذشته اتفاق افتاد تقریبا اهمش رو سعی کردم جمع کنم براتون و خدمتون تقدیم میکنم در کوتاه‌ترین زمان ممکن و عرضم به خدمتون که یه مشکلی پیش اومد رو برنامه دیروز و یه مقدار یه صحبتی خواهم داشت در مورد شبکه خوب من و تو آخر این برنامه. ولی قبل از شروع برنامه، یعنی قبل از اینکه اخبار رو شروع کنیم، خواستم فقط به اطلاعتون برسونم که این برنامه و کلا برنامه‌ای که در کانال آپوزیت منتشر میشه روی شبکه ماهواره‌ای گردآفری تیوی پخش میشه. همینجا تشکر میکنم از دستاندرکاران این تلویزیون ماهواره‌ای و روی ماهواره یوتلسات هست. اینم اطلاعاتشه که میتونید بردارین. اگر در خارج هستین به دوستاتون داخل بفرستین، اگرم داخل هستین به دوستان دیگه‌تون بدین. مطالب خوبی در این تلویزیون پخش میشه. یک تلویزیون مردمی هستش که تقریبا با کمترین بودجه داره کار میکنه. بیشتر مطالب از کانال های یوتیوب برداشته میشه با اجازه البته صاحبان اون کانال ها، و مطالب کانال اپوزیت هم خوشبختانه اونجا پخش میشه. تقریبا همشون، تمام برنامه‌های پدر هومر و برنامه‌ای که با دکتر نوذری دارم، با برنامه‌ای که با شهرام سبزواری گرامی و شهرام سنجابی گرامی داریم، اینا همه اونجا پخش میشه. خواستم اینم بدونید در ضمن و بریم به سراغ مطالب اخبار این برنامه. خب متاسفانه امروز با یه خبر متاسف کننده باید شروع کنم برنامه رو. متاسفانه رضا رسایی اعدام شد در عین ناباوری و در نهایت ظلم به جرم با یک اتهام خواهر محمود مهرابی رو براتون بذارم که ایشون یه صحبتی دارن با همه دستاندرکاران، با همه فعالین سیاسی، فعالین رسانه‌ای، خبرنگاران، همینایی که حتی حقوق میگیرن تو این رسانه‌های فارسی زبان خارج از کشور، در BBC فارسی، صدای آمریکا، رادیو فردا، ایرانی هستن. بالاخره همخونیم و همزبونیم، هموطنیم. یه خورده به وجدانمون رجوع بکنیم. حالا صحبت‌های خانم خواهر محمود مهرابی رو با هم گوش میدیم و بعد برنامه رو ادامه میدیم. لعنت بر دهان بسته، لعنت بر شرف‌های فروخته شده و وجدان‌های به خواب رفته. زندانیان سیاسی رو هم دسته‌بندی کردید. مظلومیت رضا رسایی بدون هیاهو اعدام شد. امروز اعدام شد بدون هیاهوی رسانه‌ای نداشت. ما خانواده‌های دادخواه باید التماس رسانه‌ها رو هم بکنیم که صدای فرزندانمون باشه. لعنت بر شما که زندانیان سیاسی را دسته‌بندی کردید. خانواده رضا رسایی الان در چه حالی هستند؟ فرزندشون رو ندیدن. امروز صبح اعدام شد. صدای مجاهد باشیم.
صدای محمود مهرابی باشیم، صدای اونایی باشیم که هیچ باند و گروهی پشتشون نیست، بیکسن، مظلومن. ای داد بر بیکسی، ای داد بر مظلومیت، ای داد بر وجدانهای به خواب رفته و شرفهای فروخته شده، ای داد. واقعا متاسف کننده بود. تسلیت میگم به بازماندگان آقای رسایی و میپردازیم به اخباری که براتون آماده کردم. خب دیروز راجع به بنگلادش ویدیویی پخش شد که متاسفانه چون مشکل صدا، مشکل فنی داشتیم. به هر حال من اینجا خودم هم کنترل رومم، هم سویچرم، هم مجری هم کارگردان، همه کارا رو دارم خودم میکنم. اشکال پیش میاد، ببخشید شما. این ویدیویی هستش که خبرگزاری رویترز منتشر کرده و به هر حال مردم ریختن، کاخ ریاست جمهوری رو گرفتن، جمعیت میلیون رفته، مثل که 300 نفر کشته شدن در روزهای قبلش. و بعد نخست وزیر بنگلادش هم که فرار کرد، ویدیوشو دیروز نشون دادیم. و بعد هم ارتش، این هم مجسمه پدر همین نخست وزیر بنگلادش است، کسی که باعث استقلال، به اصطلاح استقلال بنگلادش شده، از پاکستان جنوبی تبدیل به بنگلادش. این هم خانم نخست وزیر هست که به هند فرار کرد و الان در هند هست. و بعد عرضم به خدمتتون که ارتش وارد عمل شد و به هر حال یه دولت موقتی تشکیل شد. این روند سقوط دیکتاتوری ها همین جوری هست معمولا، روند به اصطلاح تقریبا ارگانیکش اینجوری میشه معمولا. و وقتی که اپوزیسیونی هم نیست در خارج که مثلا بتونه بیاد بلافاصله جایگزین بشه، تیم داشته باشه، دولت در تبعید واقعی داشته باشه، معمولا ارتش میتونه بیاد زمان امور رو به دست بگیره. امیدوارم که یه روزی هم ما شاهد اون جمعیت میلیونی در ایران باشیم و ارتش هم آماده باشه، از الان برنامه‌ریزیشون کرده باشن. به هر حال ارتش و نیروهای حتی اطلاعاتی و همین بسیجیان دو عالم، این همشون قربانی میشن. الان داریم میبینیم در این اتفاقات حزب الله، بلاهایی که داره سر فرماندهان حزب الله لبنان میاد. فکر نمی‌کردن اینجوری پرپر بشن، یه دفعه برن دودشن، برن هوا به همین راحتی. همشون فکر میکنن که پیروز میشن، همشون فکر میکنن که شکست میدن، اسرائیل نابود میکنن، از این حرفا. اینا بازیه برای اینکه یه سری آدمون پشت نشستن از این زد و خورد پول در میارن. و حالا بریم به سراغ اخبار. خب میدونید که دیشب آمریکا، البته تقریبا صبح خیلی دیشب ایران، صبح خیلی زود ایران، شاید مثلا ساعت 2-3 صبح ایران، یه سری گفتن که حمله شده و اینجا در آمریکا مثلا حدود شب آمریکا بود مثلا 7-8 شب یه سری خبر فوری پخش شد به اسم مثل حالت بریکینگ نیوز که من الان 2 نمونهشو براتون میذارم، که صحبت از حملات اسرائیل و تعاقبش، مثلا تلافی جمهوری اسلامی و اینی که یک جنگی در راهه و صحبت این شد دیگه. این گزارشایی که از تلویزیون فاکس نیوز پخش شد، 2 گزارش مختلف هست راجع به این محلل ها و تفسیرگرها و تحلیلگرها اومدن و راجع به اینی که چرا داره جنگ میشه و چجوری داره جنگ میشه صحبت کردن. خب عملا الان تقریبا 12-13 ساعتی گذشته، نزدیک 24 ساعت گذشته و ما جنگی ندیدیم. در حد چند تا موشک برانی ترقه بازی بود تقریبا. جنگ اون اتفاقی که در کیف افتاده. به هر حال این تصویر هم خیلی دست به دست شد توی رسانه‌های مختلف فارسی زبان که اتاق مثلا بحران کاخ سفیده که کاملا هریس و جو بایدن کنار هم نشستن و مثلا بقیه اون وزرا یا بخشی از وزرا که مربوط میشن به این کار به اینکه مثلا اگه بحرانی شکل گرفت، جنگی شد، اینا چیکار کنیم چیکار نکنیم. این عکس هم اومد بیرون و به نظر من بیشتر حالت خبرسازی داشت تا اینکه واقعا خبری شده باشه. و بعد
و بعد حمله جمهوری اسلامی، حالا یا ایادی جمهوری اسلامی، به پایگاه عین الاسد در عراق که این تصویر سمت راستی که میبینین مثلا یه کامیونی که از پشت اون مثلا راکت اندازا را بردن، چند تا راکت زدن به پایگاه عین الاسد و چند تا سرباز یا نظامی آمریکایی هم زخمی شدن. این حاصل این جنگ که بریکینگ نیوز و خبر فوری و اینا رفتن رجبش این بود. و بعد هم از اون طرف هم یه انفجاری در اصفهان شده که فیلمی اومده خیلی از دور نشون میده یه نوری انفجاری میشه و اون سمت راست هم یه توییت یه کاربر نمیشناسمش، من فقط رو هشتگ اسرائیل کلیک کردم و این تقریبا اولین توییتی بود که اومد بالا، یا هشتگ اصفهان ببخشید. و این انفجاری که در اصفهان شده پیش اومده و به هر حال این بود دیگه، این جنگ این بود که این به هر حال دیشب تا حالا این بود. امیدوارم که بیشتر از اینم نشه. خطر هست البته، نمیخوام بگم که هیچ خطری نیست، ولی فقط نظر خودم میگم جنگ کلاسیک، یعنی مثل اون جنگی که الان داره تو اوکراین و روسیه اتفاق میفته، جنگ کلاسیک در ایران به معنای پایان جمهوری اسلامیه و میتونه هرج و مرج به همراه بیاره. یعنی جمهوری اسلامی توان جنگیدن نداره، یعنی جمهوری اسلامی توان نظامی جنگیدن نداره. نگاه نکنید دیگه، اون موشک‌ها رو دیدیم دیگه، 300 تا موشک زدن به اسرائیل، یه دونه‌ش هم نرسید به اسرائیل. مثلا در حدی نیست که بخواد مثلا وارد جنگ بشه با هیچ جا. یعنی نیروی هوایی پاکستان نیروی هوایی ایران رو ظرف 24 ساعت از بین میبره اصلا کاملا. نیروی هوایی امارات متحده میتونه هر نقطه از ایران که بخواد بمباران کنه. اینقدر نیروی هوایی ما وضعش خرابه، 40 ساله که آپدیت نشده، 45 ساله که آپدیت نشده و ما تقریبا نیروی هوایی نداریم. حالا یه سری موشک پدافندی داریم شاید در بهترین حالت که پهپاد مثلا باش سرنگون میکنیم، پهپاد جاسوسی باش سرنگون، این کارا رو کردن دیگه، هواپیمای مسافربری باش زدن و پهپاد جاسوسی. و این هم قدرت. البته این انفجار اصفهان رو بعدن بعضی از خبرگزاری‌های داخلی گفتن که نه اشتباه شده، نقص مثلا اومدن سر جنگی این موشک‌ها رو عوض بدل بکنن، انفجار شده و یعنی حمله نشده به ما، مثلا یه انفجاری شده. یه دفعه دیگه هم توی اون شرق تهران یه دفعه انفجار خیلی بزرگ شد، من گفتم منبع گازوئیل منفجر شده دیگه، همه بهشون میخندن. واقعا جمهوری اسلامی هیچ اعتباری نداره نزد افکار عمومی مردم ایران. و بعد هم اتفاق دیگه‌ای که افتاد، من صفحه توییتر موساد رو براتون میذارم، یه حمله‌ای هم حزب الله کرده به اسرائیل که 7 نظامی اسرائیل مثلا زخمی شدن و این صفحه توییتر موساد هست که دلیلی که اینو براتون گذاشتم یعنی اینی که ببینید چقدر از این به اصطلاح حزب اللهی هایی که حزب اللهی های واقعی که به دست ارتش اسرائیل دود شدن رفتن هوا، همین جوانان ارزشی لبنان که فکر میکردن که یه روزی اسرائیل نابود میکنن و مثلا پیروز میشن و از این حرفا، حالا با یه پولهایی فکر میکردن که الان زندگی همینه فقط دیگه. من اینا رو نشون میدم برای اینکه ارزشی های خودمون، هموطنان ارزشی خودمون به خودشون بیان و ببینن که واقعا قربانی نشن، بیان به طرف مردم. دشمن شما هم جمهوری اسلامیه، بیاین به طرف مردم، کنار هم میهنانتون وایسین. جمهوری اسلامی که داره محیط زیست ایران از بین میبره، زیستگاه همه ما رو داره از بین میبره. دریاچه ارومیه رو نگاه کنید، زاینده رو نگاه کنید، تالاب‌های مختلف ایران که داره خوش میشه رو نگاه کنید، داره همینجا رو از بین میبره. این دشمن شما هم هست. به هر حال بریم به سراغ خبر بعدی در راستای انتقام سختی که حزب اللهی‌ها دارن میگیرن از حزب اللهی‌ها و حوثی‌ها و کلا همه این ولایت مداران سراسر خاورمیانه دارن میگیرن از
استکبار جهانی، اینم نتیجهشه. همینجوری چپ و چارسو مثل برگ خزون یکی یکی دارن میرن به بهشت برین و اینجوریه دیگه، این سرنوشته دیگه. و حالا این کلاهبرداری ادیان ابراهیمی همینه، میگه این زندگی دنیا تو از دست بده، اون دنیا بعد از مرگ به شما پاداش میدیم، باور کن. اگه باورم نکنی کافری، بعد باور کنی. اینجوریه دیگه. مثل حکایت اون حاکمی بود که کارتون شما بچه بودیم میدیدیم که میخواست لباس قشنگ بپوشه، بعد دوتا خیاط میان براش یه لباسی میدوزن و میگه که لباس نیست، میگه نه فقط آدمای عاقل میتونن این لباس رو ببینن. و خلاصه حاکم لخت میره وارد شهر میشه و میگن به به، تمام این چاپلوسای دورش هم گفتن به به چه لباس قشنگه که بگم ما عاقلیم. و بعد اونم همینجوری راه رفت اونجا لخت و همه بقیه مردم شهر هم بهش خندیدن. و این خلاصه سرنوشت کسانیه که به خرافات باور دارن و نمیخوان چشمشون رو باز کنن و حقیقت رو ببینن. و بعد در راستای همین این ویدیوهایی که راجع به انتقام بود، هم چک میکردم توی توییتر، یه کاربر نمیدونم سوریه‌ای بود یا کجایی بود، عرب بود، ولی چون به عربی بالاش نوشته ببینید فرق حملات حزب الله لبنان به سوریه و به اسرائیل. این ویدیویی که در بالا میبینین ویدیوی حملات اسرائیل به اشتباه شد، نقص فنی داشتیم بازم. بله، این حملاتی که شما در بالا میبینین حمله حزب الله لبنان به سوریه است و اون پایین هم حمله حزب الله لبنان به اسرائیل. این خاص تو این تصویر تفاوت این دوتا رو نشون بده که ببینید حزب الله لبنان بیشتر به ضرر مسلمانان خاورمیانه عمل کرده تا الان تا به نفعشون و اینم نشونشه. و خلاصه اینم این قسمت بود. خواستم این ویدیو رو هم ببینید. و بعد هم واکنش هایی که در ایران هنوز داره به ترور اسماعیل هنیه میشه، دست و پاهایی که جمهوری اسلامی داره میزنه که بگه که مثلا اولا میخوان جا بندازن که اسماعیل هنیه رو مثلا اسرائیلیا کشتن. هنوز هیچ تحقیقاتی انجام نشده، هیچ سندی مدرکی منتشر نشده راجع به اینکه واقعا اسرائیل این اسماعیل هنیه رو کشت. خب یه تیم تحقیق بذارین نشون بدین که این اسماعیل هنیه اولا چجوری دقیقاً کشته شد، بمب منفجر شد، ریز پرنده بود، موشک بود، چی بود؟ ما هنوز نفهمیدیم که این قضیه چی بود. اگه بمب بوده کی اونجا بمب گذاشته؟ اگه ریز پرنده بوده کی اینو هدایتش کرده؟ موشک بوده کی زدتش؟ اگه مثلا از هواپیما موشک زدن چجوری بوده؟ هنوز چی نگفتن. به هر حال فقط دارن از این حرفا میزنن، بگم یه جورایی رجزخونی میکنن دیگه. این اسمش فقط میشه گفت رجزخونی. و در ضمن سخنگوی قوه قضاییه هم میگه که درباره ترور اسماعیل هنیه تا کنون دستگیر نشده کسی. تشکیل پرونده جاسوسی شده ولی هیچ کس تا دستگیر نشد. یعنی تحقیقات در اینجاست الان. و عرضم به خدمتتون که و یه سری از همین اخبار دیگه، خبرسازی های دیگه که داره در خبرگزاری مختلف جمهوری اسلامی، از مهر نیوز تا ایسنا و ایرنا و تصنیم و اینا، از این جور خبرها دارن میزنن دیگه. پاسخ ایران به رژیم اسرائیل به نفع منافع ملی کشور است. خب خشکی دریاچه ارومیه هیچ نظری نداری راجبش که منافع ملی ایران کجای کاره یا از خشکی زاینده رو؟ حالا بگذاریم اینا دیگه، خودتون بلد، بهتر از من بلدین این جوابا رو. پاسخ به رژیم اسرائیل متناسب با عملیات ترور شیطانی است. خب این دیگه خودتون میدونید دیگه، این همش رجزخونیه. میگم با یه سری رجزخونی الان صفحات اخبار این رسانه ها داره پر میشه. و بریم به سراغ خبر بعدی. اتفاق مهم افتاد
دیدار دبیر شورای امنیت ملی روسیه از پزشکیان با رئیس جمهور جمهوری اسلامی دیدار کرد. تقریبا میتونیم بگیم که نفر دومه از نظر سیاسی بعد از خامنه‌ای. به هر حال در جمهوری اسلامی، در ساختار جمهوری اسلامی، رئیس جمهور نفر دومه و رئیس دبیر شورای امنیت ملی روسیه آقای سرگئی شویگو اومد تهران و با این آقای پزشکیان و حالا به همراه تیمی و احتمالاً دبیر شورای امنیت ملی جمهوری اسلامی دیدار کرد. و حالا اینکه محتوای این دیدار چی بود، چی گفت و بین اینا رد و بدل شد، بازم یه سری حرفای گنگ منتشر شد، یعنی جزئیاتی منتشر نشد راجع به این دیدار. و این تقریبا اخباری بود که من برای شما آماده کرده بودم. اما یه خبر دیگه هم هست راجع به دو تا خبر دیگه هم هست. منتها قبل از اینکه به اون اخبار بپردازیم میخوام به هم خبر هست، هم این که بریم به گذشته خورده بخشی رو با هم مطرح کنیم. یه خبر دیگه که منتشر شد لغو بخشی از حکم بدوی شروین حاجی پور، بعد از اینکه شروین حاجی پور یه ویدیویی منتشر کرد. میدونی شروین حاجی پور هم خواننده اون آهنگ به یاد ماندنی و جاودانه برایه بود و بعد از اینکه ویدیویی منتشر کرد راجع به اینکه 2 مرتبه بعد برگرده به زندان، حالا اومدن گفتن که نه، بخشی از اون حکم لغو شده. من فقط خواستم خدمتتون بگم که بعد از اینکه شروین حاجی پور همون موقع دستگیر کردن، شروین حاجی پور اومد یک ویدیویی از خودش منتشر کرد و توی اون ویدیو گفتش که این آهنگ متعلق به مردم ایران. و من اون موقع خب تقریبا هر روز مثل الان گزارش از اعتراضات یه لایوی داشتم منتشر میکنم، فیلمای اعتراضات رو نشون میدادم و یه گزارشی تهیه میکردم و معمولا آخر این گزارش ها رو با یکی از آهنگ های انقلابی که در اون زمان ساخته میشد و بیشتر با آهنگ برایه، یعنی شاید تو 5-6 تا ویدیو من با آهنگ برایه اون ویدیو رو تموم کردم. و بعد از یه مدت یه دفعه یه وارنینگ کپی رایت اومد روی کانال یوتیوب من و وقتی من گفتم که این نمیتونه کسی کپی رایت این آهنگ داشته باشه، خود خواننده این آهنگ گفته که این آهنگ متعلق به همه مردمه، کپی رایتش مال کیه؟ ولی کانال منو بستن. اگه یادتون باشه نزدیک 1 ماه کانال بسته شد تا اینکه ما یه ذره یه پتیشنی گذاشتیم در change.org و 10,000 تا امضا گرفت. یه عقب نشینی کردم، برداشتن از اون 2 تا آهنگ، ولی مجبور کردم من که اون بخش از آهنگ رو، کانال رو باز کردم ولی من مجبور کردم که اون آهنگ برایه رو حذف کنم از روی اون ویدیوها. و من فقط اون ویدیویی که شروین حاجی پور اون زمان منتشر کرد راجع به اینکه این ویدیو متعلق به مردم هست رو براتون میذارم. در کنار اون همون زمان من متوجه شدم که این کپی رایت آهنگ برایه متعلق هست به یه شرکتی به اسم کنتور نیو میدیا میوزیک، یه شرکت آلمانیه که اتفاقا یکی از پرزیدنتاش، یکی از رؤسای این شرکت یه شخصی هست به اسم داریوش ضیاءآبادی که اتفاقا این آقای داریوش ضیاءآبادی نوه آیت الله ضیاءآبادیه که البته 2020 فوت شد آیت الله ضیاءآبادی و ایشون از نزدیکان خامنه ای بود. ایشون یکی از اعضای مجلس خبرگان بود اون آیت الله ضیاءآبادی، یعنی پدر بزرگ داریوش ضیاءآبادی که الان یکی از رؤسای کنتور نیو میدیا میوزیکه. و این کنتور نیو میدیا میوزیک الان صاحب تمام آهنگای انقلابیه. یعنی شما هر آهنگ انقلابی و آهنگای ضد جمهوری اسلامی رو شما بذاری تو یوتیوب، اینا میان کلیم میکنن که این کپی رایت داره، نمیتونی بذاری و ورداری. و اینجوریه دیگه. این داستان اینه به خاطر اینکه ما پیگیر نیستیم خودمون، یعنی ما مردم این همه وکیل هم داریم، اپوزیسیونمون هم مثلا وکیل داره. حالا همه اپوزیسیون میگم، از مجاهدین خلقش بگی برو تا
پادشاهی خواهان و مشروطه خواهان همه. وکیل فعال سیاسی هم هستن، یا افرادی که آزادن میرن دولت در تبعید تشکیل میدن، وکیل هم هستن. آیا اقدامی در این زمینه میکنن که دنبال این چیزها رو بگیرن؟ دیگه مبارزه با جمهوری اسلامی پشت در خونمونه، یه داره در خونمونه میزنه و ما همینجوری نشستیم و میگیم ما کاری از دستمون بر نمیاد، ما حوصله دردسر نداریم، نمیخوام، یا وقت نمیذاریم، وقت گران قدرمون رو صرف این کارا نمیکنیم. به هر حال این یه خاطری بود که خواستم بدون شما با شما به اشتراک بذارم. این ویدیوی شبیه رفقا سلام، وقتتون بخیر. خیلی خیلی بی نهایت ممنونم از محبتی که این مدت بهم داشتین. خیلی ممنونم، خیلی بهم لطف داشتین. واقعیتش اومدم چند تا نکته بگم که شاید واسه شما مسئله بوده. یکی این که این مدتی که نبودم یه سری از دوستان لطف داشتن، شروع کردن به جمع‌آوری یه سری مبلغ برای حالا تشکر یا هر چیزی بابت این قطعه‌ای که منتشر شد. واقعیتش من هدفم از ساخت این قطعه قطعاً کسب درآمد نبوده. خیلی لطف داشتین، ولی دوست دارم اگرم حالا شما دوست دارین کمکی کنین از لحاظ مالی، به جای این کار میتونین به سازمان‌های خیریه داخل ایران مثل محک یا امثال هم کمک کنین. من اینطوری خیلی خیلی خوشحال‌ترم و اگرم هزینه جمع شده دوست دارم همش اهدا بشه به سازمان‌های این چنینی. مسئله بعدی هم این که نگران نباشین و به شایعات توجه نکنین. دلیل اینکه این چند روزم نبودم این بود که یه سری نگرانی به وجود اومده بود، به خاطر اینکه خب این کار خیلی وایرال شده بود که نکنه من با جریان خاصی، با یه سازمان خاصی خارج از ایران در ارتباط بوده باشم و یه سفارشی بوده باشه و این سوء تفاهم برطرف شد خدا رو شکر. واضحه که صرفا این کارو برای ابراز همدردی با مردمی که به هر حال نقد داشتن به شرایط جامعه نوشتم و خوندم، مثل اکثر هنرمندامون که همشون یک واکنشی نشون دادن. حالا به هر حال یه کاری وایرال میشه، یه کاری کمتر وایرال میشه و اون دست ما نیست. اگه دست ما بود که هنر انقدر متفاوت نبود با بقیه شغل‌ها و کارها. و در مورد خبرگزاری هم که حالا تماس میگیرم با مدیر برنامه‌م و میخوان حالا مصاحبه یا هر چیز دیگه، چه داخل چه خارج از ایران، واقعیتش باید بگم که ما با هیچ کس مصاحبه انجام نمیدیم. امیدوارم که درکم کنید. من داخل ایران زندگی میکنم و دلم میخواد همینجا بمونم، همینجا زندگی کنم، همینجا بخونم. اگرم حرفی بخوام بزنم، اگرم نقدی هم داشته باشم، دلم میخواد همینجا باشه، همینجا این کارو انجام بدم. و مسئله آخرم این که خیلی دوست دارم که به خصوص تو این برهه نگرشمون به هم دیگه شبیه به یک خانواده باشه. به هر حال ما همه از این خاک و از این خونیم و دوست دارم که مسئولینم به خصوص تو این شرایط با اشخاصی که شرایط مشابه با من رو میگذرونن روی کردشون شبیه به والد و فرزند باشه. و همین، خیلی خیلی دوستتون دارم. خب امیدواریم که مشکلی برای شروین حاجی پور گرامی پیش نیاد. و خلاصه توی این ویدیو گفتش من دنبال پول نیستم برای این ویدیو، متعلق به مردم ایرانه، ولی آقای داریوش ضیاءآبادی و کمپانیشون کنتور نیو میدیا میوزیک دنبال پول هستن و نمیذارن. دنبال پول هم نیستن، نمیخوان که این موزیک پخش بشه جایی، نمیخوان که این موزیک در شبکه‌های اجتماعی پخش بشه و هر کس پخش بکنه میگن ما کپی رایتش مال ماست، نمیتونید، اجازه نمیدیم پخش کنید. و با بقیه آهنگای انقلابی هم همین کارو میکنن. خب این جا داره که واقعا یه هیئتی از وکلا برن بیفتن دنبال اینا، ببینن اینا برای چه جوری به چه حقی این کارو میکنن. و شاید هم شروین حاجی پور حاضر نشده که این رایتو به اینا بده، برای همین 2 مرتبه برایش مشکل قانونی درست کردن. شاید هم این باشه قضیهش. برگردیم به اخبار. یه خبر مهم دیگه‌ای که در این روزها منتشر شد، از نظر من مهم بود. این خبر مرگ برادر علی ربیعی بود. علی ربیعی در دولت روحانی وزیر کار و تعاون بود و بعدم شد سخنگویی که اصلا بلد نبود حرف بزنه. این عکس سخنگوییشه، بذار من نه بله، اینم شد سخنگو که همش تته میکرد و بعد هم اینم مال زمانیه که وزیر کار و تعاون بود. دلیل این که رفته پشت دیوار قایم شده اینجا این بود که در اون موقع کشتی سانچی
غرق شد به صورت خیلی مشکوکی و بازم معلوم نشد که چی شد این کشتی غرق شد. یه کشتی دیگه بهش خورد، زدنش، بمب توش، هیچی معلوم نشد. یه نفتکشی بود به اسم نفتکش سانچی غرق شد رفت و بعدم خدمه‌اش هم گفتن که همه فوت شدن و بعدن شایعاتی بیرون اومد که نه این خدمه زندن، فوت نشدن. ما نفهمیدیم آخر سر واقعا این داستان کشتی سانچی چی شد. به هر حال این آدم یک آدم اطلاعاتی بوده، قبلا در وزارت اطلاعات بوده و این هم عکسش بالای سر جنازه برادرش هست که برادرش هم اطلاعاتی بوده و در این مراسم محمود علوی هم حضور داشت، وزیر اطلاعات دولت روحانی. خب این اتفاق به نظر من ممکنه ربط داشته باشه به سری تصفیه‌های اطلاعاتی که داره انجام میشه داخل جمهوری اسلامی، ممکنه. و اینکه این داره این خبر پخش میشه توی اخبار و این آدما میرن اونجا تسلیت میگن از این حرفا، میرن توی مراسم، شاید یه ماجراهایی پشت قضیه باشه که ما خبر ندیم. این خبر هم 2 تا خبر دیگه داریم و بعداً برنامه رو تمام می‌کنیم. یه انفجاری، یه فیلمی در اومد دیروز از انفجاری در کیف. یک انفجاری در کیف انجام شد همونطور که می‌بینید و این فیلم هم تقریباً در بعضی از شبکه‌های اجتماعی خورده چرخید و یکی دیگه از فیلم‌هایی که این روزها خیلی داره بین مخصوصاً تو جاهای مختلف شبکه‌های اجتماعی میچرخه این فیلم هست. فیلم هرج و مرج در لندن، یعنی این دامن اسلام دامن انگلیسی ها هم گرفت با آن چشای چپشان. خلاصه اینجوریه دیگه. ببینید این ماجرا، این اتفاق داره الان در خیابان‌های لندن میفته و اینم به نظر اومد که خبری بود که ارزش گزارش اپوزیتیو داشت که بگنجونیم اینجا. و آخرین مطلبی که می‌خواستم باتون در میون بذارم اینه که دیروز من یه ویدیویی گذاشتم، یه قسمتی از سریال دوست داشتنی اثر ماندگار ایرج پزشکزاد، سریال به یاد ماندنی دایی جان ناپلئون، کاری از ناصر تقوایی گرامی و بازی بی‌نظیر اون بازیگرانی که بازی کردن در این صحنه. آقای ورشوچی بود نقش اصلی رو داشتن، یادشون گرامی، جناب استاد پرویز صیاد گرامی هم و این ویدیو فلگ شد برای من، یعنی برای من مسیج داد یوتیوب که باید این تیکر در بیاری وگرنه ویدیو تو میریم پایین، باید در بیاری این تیکر. و میبینیم که الان سریال دایی جان ناپلئون روی کانال شبکه خوب من و تو پخش داره میشه. حالا اینکه کپی رایت این دایی جان ناپلئون حالا مثلا در حد 30 ثانیه رو من شاید استفاده کردم، این مال کی هست، به کجا تعلق داره که با من و تو مشکل، یا مال اصلا متعلق به خود شبکه من و تو، چون فقط من و توئه که روی یوتیوب این کامل داره این سریال رو تا اونجایی که من میدونم، یا متعلق به شرکت دیگه هست مشخص نیست. ولی این به صورت مانیوال، یعنی این کار ربات و اینا نبود، برای اینکه تو 8-9 ساعت اول 10 ساعت اول این پیام نیومد. بعد از 14-15 ساعت این پیام اومد. معلومه که یکی نفر از بینندگانی که در اون طرف قضیه قرار داره این برنامه رو دیده و رفته فلگ کرده، گفته که بعد ورداری بعد در بیاری این تیکه رو. خیلی مثل اینکه زور اومده بهشون، فشار اومده بهشون و ما هم در آوردیم البته. یعنی الان شما بری برنامه دیروزا نگاه کنین دیگه این بخش توش نیست که یه تنظیم بود برای اینکه بگیم که جمهوری اسلامی آسپیران قیاس آبادی هم نداره، برای اینکه بره تحقیق کنه ببینه این اسماعیل هنیه رو کی کشته. خب حداقل یه فرمالیته، یه گزارشی بدین الکی، بگین آقا ما این تحقیق کردیم اینجوری شد، اسرائیلیا بودن. هیچی به هیچ. و اینم حالا نمیدونم کار شبکه خوب من و تو بود یا کار اون شرکتی که صاحب این آثار هست. تا اونجایی که من میدونم به پرویز به ایرج پزشکزاد گرامی بر اساس همون داکیومنتری که BBC ازش ساخت چیزی نرسید. ایشون اوضاع مالی خیلی آنچنانی نداشت، به کمک پسرش داشت زندگی میکرد و در یک مکان محقری در پاریس زندگی میکرد و
با اینکه باید میلیاردر میشد بابت این اثر، ولی به خاطر اینکه جمهوری اسلامی اولا ایشون رو در ایران ممنوع کار کرد و بعد هم کتاب‌های ارزشمند ایشون رو به صورت غیرقانونی چاپ و منتشر کرد در اینترنت، الان شما بریم بزنید تمام آثارش رو پیدا میکنید و هیچ پولی به ایشون نرسید، در صورتی که یه نویسنده سرمایه‌اش همون اثری که خلق میکنه و برای همین اینجا در مثلا آمریکا اینا جزو ثروتمندترین آدم‌ها هستن. مثلا نویسنده هری پاتر میلیاردره، نویسنده آثاری که مخصوصا سینمایی میشن میلیاردر هستن و این اثر به این زیبایی و به این ماندگاری که در تاریخ ایران به نظر من ثبت میشه، هیچ نفعی از این به نویسنده بزرگی مثل ایرج پزشکزاد نرسید. رویشون شاد، یادشون گرامی و سپاسگزارم ازتون بابت تماشای این برنامه. تاییداری و بدرود.